دیدی وقتی خونه میری میپرسی مادر کجاست؟ میگم همین مادر خودش چند کسایی که وقتی نباشه خونه خالیه. بهار آمده سیاه گوشا را چی کنم، لبی جوشینم مرغابی ها را چی کنم، شکرانه کنم بی بوسمریشی پدرم، کامیاب شدم مادر لیک بیت جهان را چی کنم. یگانه کسی که در تمام پستی و بلندی های زندگی در برتای قلبش به مثل خطی خالی پاک و شبش به مثل روز زندگی میکنه، ای با همون مادر زنده بگورای. بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم پزمان چشم و روی مادر، نمی ارزد هزاران نوده گل به یک تاری سفیدی موی مادر. نفرایی که مادر دارین خش بهاتون، نفرایی که ندارین آخران غمتون باشه. بخدا